که میگو که کرای مرا بده، کرام میدیم ما ندارم. ما ایران پاییدیم میری خریدیم یک سر چوب میگویند رفتن آمدن ما بخی مشکل است. خداوند شما را عمر بتا. هیچ کار نکردیم پس میرم. 3 نفر هستم. کی میاره نان خانه را شبانه کی پیدا میکنه؟ اینجا درک. سلام گرم زمستانی خدمت هموطنان عزیز که این لحظه من را از چینل یوتیوب روزنه امید بیننده هستید. هموطنان نهایت عزیز، آرزومندم که ایام سرد را در کنار خانواده‌تان به گرمی سپری نمایید. هموطنان عزیز، خواستیم امروز در قسمتی از شهر کابل در این هوای برفی مشکلات مردم و زندگی روزمره هموطنان خود را به تصویر بکشانیم. ما را تا پایانی برنامه همراهی نمایید. شعار فرشگاه پل محمود خان شعار شعار فرشگاه پل محمود خان شعار سلام، خوب هستی؟ جور باش کاکا. نامه که چیست؟ نام مصطفی جان، کجا بودی؟ رفتم سرک دو در انگمالی، هیچ کار نبود، بسته مردم خانه شان بود. کار نبود؟ نه هیچ کار نکردی تا الان؟ هیچ کار نکردیم پس میرم خانه. خانه کی کار میکنه غیر خودت؟ من خودم کارگر خانه هستم. چند نفر هستین در خانه؟ در خانه 3 نفر هستم. آقایم شاگرد است. در کجا؟ در هتل پرون ساعت پر شاگرد است. خواهی دیگه بیادرت میشه؟ آی بیادر است. نامه که چیست؟ بهرام جان، لرزید گرفته؟ چند ساله هستی؟ 8 ساله. 8 ساله. مکتب میری؟ نه چرا؟ شامل نکردیم. کجا بودی خودت؟ هم امروی لالای رفته بودی؟ خودت هیچ کار نکردی تا هنوز؟ نه. خانه از خودتان است؟ نه خانه تان گرمه است؟ تو چیزی با آتش کردن دارین؟ نه چوب ما خلاص شده. چوب خلاص شده؟ چوب خلاص شده بیخی. با چه رقم میکنین در هوای برف و سرد؟ ایش دیگه چه کنیم دیگه، اوسو میکنیم بخوره. چی گفتنی داری به هموطنای ما که در خارج هستن و
اما توان ایره دارن که بتانن خانه خودتان گرم کنن و براتان یا لباس بخرن، چوب بخرن، زغال بخرن، یک نانی براتان بخرن. چی گفتنی داری؟ توان از ایره خود دارن و نمیکنن. چرا نمیکنن؟ اشتالو نکدن هم نمیکنن. نمیکنه یگان تیش یگان هموطنی ما هستن که احساس مسئولیت داره. اینتون یگان تیش میکنه مهربان است، میکنه دلسوز است. یگان تیش که میرم دم سرک دو یگان پول دارم رنگ کنم تو داو میزنه. چرا؟ ماچم دیگه پیش من نبیه. نمیکنه براتون کمک؟ نه ایت ظلمکار هستن یگان تیشون. ما خیلی این پیام خودتا، گفتنی های خودتا به هموطنای خودتا خارج میرسانم. اگه اونا خواستن کمک کردن میگم ما کمک اونا را حتما به خودت میرسانم. صحیح است؟ درست است. سلام علیکم. خوب هستید؟ شکر الحمدلله. خوب هستین؟ صحت بخیر باشید. صحتتان جان و جور است. بخیر است. خوب است دیگه. شکر الحمدلله. والا این به کراچی را کشیدیم 6 ماه شده. 6 ماه دین خانه کرای خانه هم ندادم. 2 ماه شده. این تو میگردم اگر روی بار دیگر وظیفه نداریم این دین میبریم کدام خدا خانده پیدا شد میته ما را نگه نشد کار بار نیست. چند کار کردین فعلا؟ فعلا یک رپام نه والا. یک رپام نیم تو برآمدیم. خدا دیگه بالای سر ما دیگه کام تا کمک کنه کام مسلمان پیدا شد میته ما را میرمیان یک میدم خانه نه چوبات نه زمان که میسانه را گرم کنیم که حالا اولادم 6 تا شکر اولادای ما. حالا اولادم دادار باشه که بگم بگیره بدر اچه بارم نان یک نفر نان دادات ما رو اون یک محترم دادات نان دادات ما رو باز کرد. با میشم شکر با سه چیز دیگه نه دست ما نامده. روزانه چند کار میکنین در کراچی که کار؟ دیر روزانه تا میشم میگردیم اگه که داد پس میرم خانه میرم. برو مگه 20 روپا 30 روپا پیدا کنم والا میرم برو تا جوش والا خورده پیسه نبود تا می چای بخریم. حالا خیلی مشکل دایی هوای سرد خنک گرفته. ما دیگه ما والا پوین عادت دیگه نکرده. نداری. حالا مشکلات به حد است. هوای سرد. ما خواستیم امروز هوا برفی بود و سرد دیگه. امروز برفی سرد دیگه. مشکلات مردم خود با تصویر بکشونیم. کسایی که در خارج هستن و توان کمک به وطنای خود دارن. این پیام خودتان میرسونیم. به شرط که نمیگه کار کنن بخش ما برسونن. والا اولادم گوش نپایین قسم خوردم. نداره ما دست بیکاری چطور کنیم میبریم بگیریم که میته بعد میریم پاس خانه. چی گفتنی داریم با کسایی که توانی کمک دارن که دیگه ما چی گفتنی داریم؟ ندیش والا خوردیم ندیش خوردیم چی بگویم ما دیگه چه کارام باشه وطن آرام باشه دیگه ارتش باشه. ما اینی است که وطن ما کمک بکنه به مثل سرک می باشه یک مسکین بیچاره می باشه تشکری میکنیم که شون کمک تا بچه کای می نه که دقت اسپاندی میکنه. که پیام است که هر کسی کمک میکنه که ما کمک کنه. ما بسیار بیچاره شدیم. در میخونه 2000 روپیه کرایه میتم رفتیم اینم که کار کردیم در مارکت اینمی اومدن از 50 روپیه 50 روپیه فینال مریضی دارم در خانه افتادگی خانه نم است بیخی روزگار بیخی خراب است. بالا مردکه میگو کرای مرا بده کرام فامیلی من ندارم ما ایران پایدیم که چه رقم کنم چی داد کنم فامیلی بیخی برای ما مشکل تمام میشه. من رفتیم یک سر چوب فامیلی خریدیم یک سر چوب میگویند در خانه چوب خار آورده چوب تاشم نمیپرم چطور کنیم. نامه که چیست؟ سمیر سمیر جان چی کار میکنی؟ پالیشی پالیشی تانوس کار کردی؟